حامد بعد از صحبت کردن با اون پیرزن برگشت به تهران. متوجه شد که اون شرکتی که فرستاده بودش برای مأموریت دنبال گنجی بوده که داخل اون روستا پنهان شده. حامد گنجی قدیمی را از دل کوههای تاریک بیرون کشید، اما چیزی که کشف کرد یک اژدهای شیطانی بود که از آن نگهبانی می کرد. در نبردی وحشتناک با مارهای غول‌پیکر و جنیان، حامد مجبور شد برای زنده ماندن طلسم‌های قدیمی اون پیرزن رو بخونه. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو با آیدی تلگرامی که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. سلام به دوستان محترم و گروه ایران جن. بریم برای ادامه داستان. وقتی برگشتم تهران دلم یه جوری بود. یه حسی بهم میگفت اون چیزی که دیدم، اون چیزی که شنیدم تموم نشده. حتی یه لحظه هم نتونستم خودم قبول کنم که تموم نشده. تو دلم آشوب، از اون مدل آشوبایی که آدم حس میکنه یکی داره از پشت سر نگاش میکنه. خسته بودم ولی باید میرفتم شرکت. دلم میخواست بدونم چرا اون پروژه رو نصف نیمه بستن، چرا منو کشیدن بیرون، اونم درست وقتی داشتم ته ماجرا رو در می آوردم. رسیدم جلوی در شرکت، در آهنی خاکستری، همون که یه عالم خاطر پشتش خوابیده بود. جلوم ایستاده بود. دکمه آیفون رو زدم. گفتن بله. صدای منشی بود. گفتم سلام، حامدم، باید با مهندس صادقی صحبت کنم. بعد چند لحظه گفت یه لحظه لطفاً. 10 ثانیه نشد که در باز شد. وارد شدم. راهروهای شرکت هنوز همون بوی کاغذهای کهنه و قهوه سرد شده رو میدادن. قدم‌های سنگین، ولی ذهنم سنگین تر. رسیدم به اتاق مدیر. در زدم. صدای خستش گفت بفرمایید. رفتم تو. مهندس صادقی پشت میزش نشسته بود. عینکش روی بینیش افتاده بود و یه سری کاغذ جلوش پخش و پلا بود. گفتم سلام مهندس. سرشو بلند کرد. یه نگاه عمیقی انداخت بهم، از اون نگاهایی که انگار داره تهدید میکنه. گفت سلام حامد، بشین. نشستم. اون چند ثانیه سکوت کرد. بالاخره گفت حامد، درباره اون پروژه روستا تصمیم گرفتیم دیگه نیازی نیست ادامه بدی. یه نفر دیگر رو داریم میفرستیم اونجا. خشکم زد. گفتم چرا؟ مگه مشکلی پیش اومده؟ سعی کرد لبخند بزنه و گفت نه بابا، فقط بالاخره پروژه ها جا به جا میشن. هر کس باید یه جایی باشه که بتونه موثرتر کار کنه. تو هم برو یه مدتی استراحت کن. از جام بلند شدم. گفتم باشه مهندس، اگه شما صلاح میدونید خوبه، باشه. داشتم در رو باز میکردم که یهو صدای پا شنیدم. رفتم بیرون و در رو بستم. چسبیدم به در. یه چیزی تو دلم گفت وایسا. از لای در گوش میدادم. صداشون رو واضح شنیدم. یه مرد غریبه بود. صداش کلفت و جدی. گفت مهندس. این پسر زیادی کنجکاو شده بود، تا دم درخت رفته بود. صادقی گفت آره، دیگه نمیشد ریسک کرد، زیاد داشت وارد جزئیات میشد. گفتم یه نفر دیگر رو بفرستیم دنبال اون گنج. صدا محکم شد. گفت فقط مواظب باش، اون گنج یه طلسم داره. اگه آدم اشتباهی دست بذاره روش، هم خودش میسوزه هم ما. دستام میلرزید. درو که نیمه باز بود آروم آروم بستم و از راه رو زدم بیرون. اون شب خونم تاریک تر از همیشه بود. صداهای تهرانم مثل همیشه نبود. صدای بوق‌ها دیگه نمی اومد. فقط صدای توی ذهنم بود. صدای اون جمله، اون گنج یه طلسم داره. تا صبح چشم رو هم نذاشتم. باید برمیگشتم. باید میرفتم سراغ اون پیرزن. نیمه شب با یه کوله پشتی و یه چاقو راه افتادم سمت روستا. هیچ کس نفهمید. قطار، جاده خاکی، پیاده روی شبانه. هوا سرد بود. آسمون پر از ابر. وقتی رسیدم نور فانوس خونه پیرزن از دور چشمک میزد. در زدم. همون صدای گرفته گفت
کیه؟ گفتم منم، حامد. در باز شد. پیرزن با موهای سفیدش و نگاه عجیبش واسطاده بود. گفت میدونستم برمیگردی. وارد شدم، نشستم جلوش. بدون مقدمه گفتم من همه چی رو شنیدم. شرکت، صاحب اون شرکت، همشو. گفت اون گنج طلسم داره. منظورش کدوم گنجه خانم؟ گفتن یه نفر دیگر رو میفرستم. پیرزن نفس عمیقی کشید، دستشو گذاشت روی زانوهاشو. گفت اون گنج فقط یه گنج نیست. چشماش برق زد و ادامه داد اون گنج نگهبان داره. یه جن، نه هر جنی، یه اژدهای سیاه ساخته شده از تاریکی، از دوران صفوی. برای حفاظت از اون دفینه اونجا گذاشتهش. خیلی وقت بیدار نشده، ولی اگه کسی بیدارش کنه دیگه نمیخوابه. صدام میلرزید. گفتم باید جلوشونو بگیریم پس. اونم گفت آره با هم میریم. بلند شد، رفت سمت قفسه‌ای که پر از کتابای عجیب بود. یک کاسه آورد، داخلش مایعی سیاه بود. گفت این دعا رو باید با این ماده روی بدنت حک کنم تا اجنه آسیبی بهت نزنن، وگرنه اونجا زنده نمیمونی. شک کردم، نمیدونم میخواد چی کار کنه، ولی گفتم باشه. و اون شب شروع شد. شبی که هیچ وقت من یادم نمیره. نشسته بودم کف اتاق پیرزن، فقط نور شمع میتابید رو صورتش. یه پیاله مسی گذاشته بود جلوش که داخلش یه جوهر تیره بود. بوی عجیبی داشت، مثل ترکیب دود و خاکستر با یه ذره دارچین و خون. اون جوهر، اون بوی لعنتی. از همون لحظه اول که وارد خونه شدم داشت با روانم بازی میکرد. پیرزن با نوک یه چوب نازک از اون جوهر برداشت و آروم شروع کرد به حک کردن روی سینم. زیر لب ورد میخوند، وردی که معلوم نبود فارسیه، عربیه یا اصلا زبان ما آدم هاست یا نه. یه جور صداش کشدار بود، زمزمه وار، مثل صدای وزش باد از بین شاخه های برگ خشک شده. هرچی بیشتر نوشت سوزنش بیشتر شد، اما صبر کردم. دردش ارزششو داشت، چون اگه طلسم نداشتم، اگه این دعا رو نداشتم، یه لحظه تون راه زنده نمیموندم. وقتی کارش تموم شد به هم نگاه کرد و گفت حالا آماده ای؟ گفتم کجا باید برم؟ گفت باید بریم نه بری. گفت کوههای خاور 10 کیلومتر پیاده، جایی که زمین بوی گوگرد میده، درختها صدا ندارن. راه افتادیم. هوا هنوز تاریک بود، آسمون پر از ابر. پیرزن یک کاسه کوچیک همراهش داشت که توش یه مشت خاک، چند تا مهره سنگی و یه کتاب کوچیک چرمی بود. اما عجیب ترین چیز همراهش بود، موکلش بود. یه سایه، نه آدم بود نه حیوان. صدای پاش نبود، ولی از لرزش شاخه ها و بوی سرد و سنگینی که باهاش حرکت میکرد میفهمیدی داره میاد. صورت نداشت، ولی حس میکردی داره نگاهت میکنه. موکلش اسم نداشت، فقط بهش میگفت همراه تاریکی. هیچی نمیگفتم، فقط قدم میزدم تو سکوت تا وقتی رسیدیم به اونجا. یه دره باریک با دیوارهای بلند و خاکستری. صدای هیچ پرنده‌ای نمی اومد، فقط صدای نفس خودمون بود. انگار خود طبیعتم نفس نمی کشید. اینجا جای طبیعت نبود. پیرزن گفت اینجاست، مواظب باش. تا اومدم حرف بزنم زمین لرزید، نه خیلی، ولی اونقدر که از تعادل بیفتی. و بعد صدای سوت کشدار از دل زمین بلند شد. سوراخ‌ها یکی یکی باز شدن روی سطح خاک و بعد از دل اون سوراخ‌ها مارها بیرون زدن. نه مار معمولی، نه، اینا دراز بودن، سیاه با چشمای زرد که انگار میسوختن. زبونهای 2 شاخشون برق میزد. چند تاشون به هم حمله کردن. پیرزن یه مشت خاک از کیسه برداشت، پاشید سمتشون و چیزی گفت. بگذر،
به این مهره شده. مارها کنار رفتن، اما همشون نه. یکی از اون لعنتی‌ها انقدر سریع بود که نفهمیدم از کجا اومد و به پام پیچید. قبل از اینکه بتونم حتی داد بزنم نیش زد. دردش، به اون درد انگار توی رگام آتیش ریخت. جیغ نزدم، نمیتونستم، فقط افتادم زمین. موکل پیرزن جلو اومد، ما رو پرت کرد و منو بلند کرد. انگار هیچ وزنی نداشتم. صداها محو شد، فقط یه صدای مبهم تو گوشم بود، صدای ضربان قلبم، یا شاید صدای اون طلسم که داشت کارشو میکرد. چشم که باز کردم، رو تخت چوبی تو خونه پیرزن بودم. نور روز از پنجره میتابید. پام باند پیچی شده بود ولی هنوز میسوخت. پیرزن بالای سرم بود. گفت اون نیش یه طلسم داشت، اگه همون موقع نمیرسیدیم دیگه بیدار نمیشدی. پرسیدم چند روزه که بیدار نشدم. گفت 7 روز. گفتم 7 روز. 7 روز تو تب بودم، بدنم خشک شده بود. پیرزن با چای گیاهی و ورد خوندن منو برگردونده بود. دیگه از آدم بودن مطمئن نبودم. اون روز تا شب فقط خوابیدم، ولی شب دیگه نبود، چون باید برمیگشتیم. دفعه دوم هیچ چیز مثل قبل نبود. راه افتادیم به سمت دره. وقتی دوباره رسیدیم به دره، این بار فقط سکوت نبود. انگار یه صدای خفه از دل کوه می اومد، مثل نفس کشیدن یه موجود قولاسا از زیر خاک. همه چی یه جور سنگین تر از همیشه. این بار 3 سوراخ باز شدن و از هر کدوم یه مار غول پیکر بیرون اومد. پیرزن همون جوری که جلو میرفت ورد میخون زیر لب. موکلش اون سایه بینام دورمون میچرخید. حس میکردم داره با فضا حرف میزنه، یا شاید داره با چیزی زیر زمین مذاکره میکنه. خودم فقط سعی میکردم قدم هامو محکم بردارم. هنوز جای نیش مار قبلی میسوخت. یه جورایی حس میکردم اون زخم راهی شده برای اتصال من با چیزی که اون پایین خوابیده. یه دفعه زمین لرزید، نه یه لرزش معمولی، نه مثل لرزش قبل، خراش خاک و قرشی از دل کوه. پیرزن گفت اومدن. و همون لحظه زمین زیر پامون ترک خورد. 3 سوراخ گنده باز شد، اندازه 2 مشت، و توی هر کدوم یه مار به بیرون خزید. نه، اینا مار نبودن، غول بودن، هیولا بودن. اولی سبز تیره بود، پوستش مثل زره آهنی برق میزد، چشماش 2 کاسه آتش. دومی سیاه براق با زبون قرمز و بلند که هی بیرون می اومد و بو می کشید هوا رو. سومی، اما اون یکی فرق داشت، بدنش سفید و ترک خورده بود، انگار از دل یخ بیرون اومد، ولی چشماش سیاه کامل، بی حلقه، بی نور، ترسناک ترین همون بود. هر 3 مستقیم به همون خیره شدن. یه لحظه همه چی ساکت شد. بعد یهو با صدای قرش و خش بدنشون شروع کرد به حرکت. پیرزن فریاد زد از هم جدا شید، نذارید با هم گیرتون بندازن. دیر شده بود. اون مار سیاه خودشو پیچید دور پیرزن. پیرزن از توی کیسش یه مشت خاک برداشت پاشید تو صورت مار جیغ کشید، یه صدای ترسناک، ولی فشارشو بیشتر کرد. مار سبز حمله کرد سمت موکل. اون موجود تاریک پرید بالا، مثل مه در هوا پیچید و یه چیز زمزمه کرد. مار عقب رفت، ولی دوباره شیرجه زد. صدای برخورد تنش با سایه صدا میداد، مثل له شدن شاخه‌های خشک. اما اون سومی، اون سفید ترسناک، اومد سمت من. با چاقوی کوچیک همراهم بود. جلوش ایستادم. خنده‌دار بود. من با یه چاقو جلوی یه مار به بزرگی یک چرخ خیاطی. نه خیلی بزرگ بود، نه خیلی کوچیک اندازه مار معمولی، ولی متوسط. ولی انگار دنبال جنگ نبود. دورم چرخید، حلقه زد دور بدنم. داشتم خفه می شدم. فشارش طوری بود که انگار همه دنده هام داشتن
ترک میخوردن. صدای استخون‌هامو میشنیدم که زغزغ میکنن. پیرزن فریاد زد بخون اون وردو بخون. صفحه 7. کتاب کوچیک بهم داده بود توی جیبم بود. با یه دست لرزوندرش آوردم. کتاب خودشو باز کرد، انگار که زنده بود. صفحه 7 نور سبز کمرنگی داشت. فردو با صدای لرزون شروع کرد بسم الرازق بسم الظالم. پنهان شوی نگهبان تاریکی باستان. مار سفید شروع کرد به لرزیدن. فشاری که روم بود یهو کم شد و یه جیغ عجیب مثل صدای فلز داغ که توی آب یخ بلند شده. مار عقب کشید، پوستش ترک برداشت. بیشتر چشماش برای یه لحظه خاموش شدن. اون لحظه بود که موکل پیرزن پرید جلو، پنجه‌شو کوبید به گردن مار سیاه. مار بی صدا روی زمین افتاد و پیچ و تاب رفت. اما مار سبز اون پیرزن رو محکم‌تر فشار داد. یه دفعه صدایی از گیلوی پیرزن در اومد، صدای شکستن. پیرزن جیغ نزد، فقط یه نفس بلند کشید و گفت نزار دستشون به اون گنج برسه، نزار. و بعد افتاد. موکل عصبانی تر از همیشه رفت سمت اون مار سبز و با یه حرکت تند مثل طوفان پیچید دور بدنش. مار شروع کرد به لرزیدن و بعد ترکید. خون سیاه پاشید همه جا. به سختی خودمو کشوندم سمت پیرزن. افتاده بود کف دره. دستمو گرفت. تو چشماش هنوز نور بود ولی داشت خاموش میشد. بهم گفت حامد اون گنج طلسمش فقط با دعای داخل کتاب میشکنه. همون کتابو بخون و وقتی گنجو دیدی فقط برای مردم روستا باشه و کمیم برای خودت. چشماش آهسته بسته شد، انگار خوابیده. بدنم خیس عرق و خون بود. کتابو بغل گرفتم. روحم زخم خورده بود ولی هنوز تموم نشده بود، چون جلوتر زیر اون درخت بزرگ خشک گنج منتظر بود، یا شایدم موجود اصلی. سکوت سنگینی افتاده بود توی دره، نه از اون سکوتایی که آروم کنه. این یکی سنگین بود، خفه کننده، مثل لحظه‌ای که همه چی منتظر یه انفجاره. پیرزن مرده بود، موکلش زخمی شده بود و کنار یه تخت سنگ ناپدید شده بود و من تنها مونده بودم با یه کتاب طلسم و زخمایی که هنوز خون میدادن. نفس میزدم. هوا سنگین شده بود، اما یه چیزی منو میکشون جلو. انگار صدا میشنیدم از دل زمین. قدم هام سست بود ولی کتاب و محکم تو بغلم گرفته بودم. رد خون و خاک و گوگرد و گرفتم و رفتم جلو تا رسیدم به اون درخت خشک و عظیم و بیبرگ. درختی که انگار با خودش حرف میزد، صدا میداد، صدای خشخش، پیام، یا شایدم صدای اجنه. تنش ترک داشت و از اون ترک بخار سیاه می اومد بیرون، یه جور بخار زنده. نزدیکتر شدم. همون موقع یه صدا عجیب از دل زمین بلند شد، صدایی که انگار داره یه چیز سنگینی و از اعماق میکشه بالا. زمین لرزید، درخت شروع کرد به تغییر شکل دادن. تنش ترک خورد، باز شد، پوست چوبیش ریخت و از زیرش یه چیز سیاه و سبز پدیدار شد. شاخه‌ها پیچ و تاب خوردن، تبدیل شدن به بالهایی که پرده های زخیم و تیره مثل پرچم های سوخته. و بعد یه صدای قرش که تمام کوه و لرزوند. من بیدارم. درخت تبدیل شده بود به یه اژدهای جن مانند، عظیم، شیطانی، بلند، با چشمایی سفید. تمام بدنش مثل بدن مار بود، اما چند برابر بزرگتر از اون. شاخه‌های خمیده، دندون‌هایی که مثل شیشه می درخشیدن، زبونش که مثل مار پیچ می خورد، انگار زبونش از یه مار بود. بدنش ترکیب گوشت و دود بود، انگار بخشی از وجودش فیزیکی نبود بلکه از جنس تاریکی بود. حس کردم روح خودم داره می لرزه. حتی جرأت نکردم نفس بکشم، اما اون جن فقط نگام کرد
بعد دهنشو باز کرد. منم گفتم تو آخرین نگهبانی که باید شکسته بشه. یه حرکت کرد. از دهنش سیلابی از مارهای کوچیک و ریز بیرون زد. مثل یه موج سیاه هزارها مار با دندونهای ریز از بدنش ریختن بیرون. به سمتم حمله کردن. کتابمو باز کردم. باد خودش صفحه ها رو ورق زد تا رسید به آخرین دعا. حس کردم انگشتام دارن خود به خود حرکت میکنن. شروع کردم به خوندن. به نام آنکه آتش را خاموش میکنه، تاریکی را میدرد، اژدها باطل را میسوزاند، طلسم در هم بشکن. مارها داشتن به هم میرسیدن. بعضیاشون به بدنم چسبیدن. سوزش و درد مثل 100 بار نیش خوردن توی یه لحظه. اما همزمان بدن اژدها لرزید، فریاد زد، پوستش شروع کرد به ترک برداشتن. نور سبز کمرنگی از شکاف‌ها بیرون زد و دوباره خوندم. به حق کتابی که نام‌های پنهان را در بر دارد، این جن خبیث را در هم بشکن. اژدها جیغ کشید. گوشام داشت میترکید از اون صدا. از چشماش آتیش زد بیرون. بدنش تیکه تیکه شد. گوشتش ریش ریش شد و افتاد زمین. هر تیکش مثل زغال داغ شعله میکشید و خاک میکرد اطرافشو. من خسته زخمی نشستم وسط اون دشت نیمه سوخته. اما میدونستم تموم نشده، چون جایی که اون اژدها ریشه زده بود یه چیزی هنوز زیر خاک مونده بود. بیل نداشتم. با دست با خراش خاک و کنار زدم. گل و خون قاطی هم شده بودن. بعد از 10 دقیقه 20 دقیقه شاید بیشتر رسیدم به یه جسم فلزی. سنگین بود، مثل یه تندیس بود. انگار خیلی بزرگ بود. بعد وقتی دقت کردم دیدم یه تندیس اژدهاست. 2.5 متر طولش بود. از یه آلیاژ عجیب ساخته شده بود. نه طلا نه نقره، یه جنس خاص. انگار که تو شکم این تندیس شکافی بود که با مهره های شیشه‌ای پوشیده شده بود. پشت اون شیشه چیزایی برق میزد. تکه های طلا، سکه های عجیب طلای صفوی، گردنبندهایی که نگیناشون میدرخشید. گنج. یه لحظه صدا شنیدم. برگشتم عقب. از دل کوه مردم روستا داشتن می اومدن. صدای پای چند نفر، فانوس، فریادهای متعجب. فهمیدم زمانشه. صدامو بلند کردم و گفتم بیاین کمک کسی که همیشه ازش فرار میکردین. این گنج مال شماست، حق شماست. اونا با تعجب و اشک و خنده تندیس و برداشتن. با تنابی که از پوست مار درست کرده بودیم کشیدیمش سمت روستا. مردم دورم جمع شدن، ازم تشکر کردن. منم سهمی از این لا از جواهرات برداشتم. اما میدونستم اون شرکت، اون نیروهای صادقی ولکن نیستن. 3 شب از اون روز گذشته بود. گنج تقسیم شده بود. تندیس اژدها حالا وسط میدون روستا نصب شده بود. مردم دور شمع روشن میکردن، دعا میخوندن. بعضیام از چیزایی که داخلش بیرون کشیده بودیم برای ساختن طلای محلی استفاده کردن. نصف شب بود. با صدای تلفن روستا بیدار شدم. برادری که اون طرف میپلکید در زد و گفت حامد، تلفن با تو کار داره، از نیم ساعت پیش داره زنگ میخوره، جواب بده دیگه. خوابالود بودم. بیدار شدم. رفتم سمت تلفن. گوشی رو که برداشتم فقط یه صدا شنیدم. فکر کردی تموم شده؟ صدای صادقی بود. ما رد تو زدیم. فکر نکن اون گنج و بی صدا کشیدی بیرون. هر حرکتی یه قیمتی داره آقا حامد. بعدشم صدای بوق. اون شب چمدونم و بستم. چند تا تکه طلا و بدلیجات و سکه قدیمی برداشتم. خداحافظی نکردم. فقط راه افتادم. بی صدا رفتم ایستگاه قطار و یه بلیط خریدم. مقصد هر جایی جز تهران. چند هفته بعد توی شهری که اسمشو نمیارم ساکن شدم. اسممو عوض کردم، ولی دیگه به کسی نگفتم کیم. یه مغازه کوچیک باز کردم.
مغازه بدلیجات و عتیق فروشی و هیچ وقت تا الان اونا منو پیدا نکردن. حالا که داستان من به پایان رسید، شاید شما هم مثل من در دل شب‌های این روستا با سوال‌های بی پاسخ روبرو بشید. آیا حقیقت همیشه بهتر از تاریکی است یا گاهی بهتر از هیچ وقت حقیقتو نبینی؟ تو بودی کدوم انتخاب می‌کردی؟ داستان امشبمون هم تموم شد. حتما یادتون نره یه کامنت زیر پست بذارین و لایک کنید و حتما بعدش کانال ما رو سابسکرایب. از شما ممنونم که تا اینجای داستانو گوش کردین. خدا یار و نگهدارتون تا داستان بعدی.